آنچه گذشت. چیه؟ مگه روح دیدی اینقدر ترسیدی؟ دیوانه شدی؟ چرا بی صدا اومدی بالا سرم؟ اینجا رو نگاه، چقدر بزرگه. این اتاق منو یاد فیلم‌های ترسناک میندازه. دیدی توی فیلم قاتل مقتول رو بعد قتل توی کمد به زور جا میده و هیچ کس هم نمیتونه جسد مقتول رو پیدا کنه؟ پیتر، کارم داشتی من توی اتاقم صدام کن. این افکار توی ذهنم داره دیوونه‌ام میکنه. باید یه جوری ذهنم ازشون دور کنم. غرق افکار در هم گسیخته خودم همراه با خاطرات کودکیم بودم که ناگهان صدای جیغ امیلی رو شنیدم. خدای من، این صدای جیغ امیلی بود. یعنی چه اتفاقی ممکنه براش پیش اومده باشه؟ امیلی چی شده؟ چرا جیغ کشیدی؟ پیتر، نمیدونم یهو چی شد. داشتم توی آینه خودم آرایش میکردم که یه چیزی از دستم افتاد. خم شدم تو ورش دادم. همین که سرمو بلند کردم یه زن دیگر رو جای خودم تو آینه دیدم. میدونم باورش سخته ولی واقعا دیدمش. میبینی هنوزم تنم داره میلرزه. خیلی ترسیدم و یه درصدم شک ندارم اونی که تو آینه دیدم من نبودم. خیلی خوب، یکم آروم باش. من که نمیگم الکی میگی. ممکنه خستگی باعث شده خطای دید داشته باشی و کسی دیگر جای خودت تو آینه دیده باشه. هر چیزی ممکنه. پیتر، چرا حرفمو باور نمیکنی؟ ولش کن، اصلا نباید بهت میگفتم. پیتر، اگه میشه لطفا من حال خودم یکم تنها بذار. خیلی زود اوکی میشم، نگران نباش. باشه اگه اینطور راحتی. به هر حال من تو اتاقم هستم، کاری داشتی صدام کن. مرسی که هستی پیتر. باشه حتما. صدای جیغ امیلی جوری منو نگران کرد که برای یک لحظه واقعا فکر کردم بلایی سرش اومده باشه، ولی خدا رو شکر چیز خاصی نبود و به خیر گذشت. قبل از اینکه به اتاقم برم یه لیوان آب برای امیلی بردم و بعد به اتاقم برگشتم و کمی روی تخت در حالی که خیره به سقف نگاه میکردم دراز کشیدم. بعد گیتارم برداشتم و کمی باهاش ور رفتم. بعد چند دقیقه امیلی وارد اتاقم شد و گفت درسته، من یکم زیاده روی کردم. میدونی بچه که بودم که از دوستام یه شب برای ترسوندنم یه بار پشت سرم توی آینه ظاهر شد و منو بدجوری ترسوند. فکر کنم هنوز اون ترس رو از بچگی با خودم دارم. اشکال نداره، من بیشتر نگران حال تو شده بودم. پیش میاد دیگه. زیاد ذهنت رو درگیرش نکنه. امشب مهمون خانواده تامسون هستیم و کلی میگیم و میخندیم و همه چی یاد میره. اوکی؟ امیلی نگران نباش. ما همدیگه رو داریم. نباید نگران چیزی باشی. هر کسی یه جور ترامای دوران کودکیش داره عذابش میده. تو هم استثنا نیستی. مهم اینه که هر اتفاقی بیفته هر دو با هم حلش میکنیم. هر اتفاقی. اوکی؟ خدا رو شکر که تنها نیستم. مرسی بابت حمایت. باید سریعتر آماده شیم. زمان زیادی برامون باقی نمونده. درست ساعت 8 میشه. تو هم شنیدی؟ صدای در خونه بود. آره، منم شنیدمش. کی میتونه باشه؟ بذار من میرم در باز کنم. از پله پایین رفتم و در ورودی منزل رو باز کردم و کسی پشت در ندیدم. هوا تاریک بود و هیچ کسی اطراف منزل دیده نمیشد. یکم جلوتر رفتم و اطراف رو نگاهی انداختم ولی هیچ کسی اونجا نبود. هوا کاملا تاریک شده بود و وقتی خواستم برگردم داخل منزل دیدم در همون باز و چراغش روشنه. حقیقتش یکم نگران شدم. داخل همون اطراف حال و پذیرایی یا هر جا که فکر می‌کردم و گشتم. عجیبه، پشت در کسی نبود. اطراف خونه رو هم خوب چک کردم. کی بود پیتر؟ چرا هی در به اتاقا و کمداشو موضوع بسته میکنی؟ چیزی شده؟ فکر میکنی کسی وارد خونه شده؟ میخوای به پلیس زنگ بزنم؟ نه نیازی نیست. همین مونده امشب ماشین پلیس اطراف خونمون جمع شد و چراغای روشنش نظر همه رو به خودش جلب کنه. سمت ماشین رفتم و چوب بیسبال رو از عقب صندوق برداشتم و از امیلی خواستم توی اتاقش در ببند و بیرون نیاد. بعد هر جایی رو که میتونستم با دقت گشتم و هر لحظه منتظر بودم کسی به سمتم حمله ور بشه و بهش با چوبی که دستم داشتم ضربه‌ای بزنم که همون لحظه امیلی صدام زد. پیتر، لطفاً زود بیا اینجا. چی شده امیلی؟ چیزی دیدی؟ آره، یه پسر بچه بود. صورتش خیلی تو تاریکی معلوم نبود ولی چشای روشنی داشت و موهای نسبتاً کوتاه. همینطور جلوی خونه ما ایستاده بود و خیره به من نگاه میکرد. بعدش هم به سرعت دور شد. فکر کنم یکی از بچه‌های همسایه‌های محله باشه. از این بچه‌های من قبلا هم دیدم. فکرشو فقط آزار و اذیت مردمه. اگه دستم بهش برسه گوششون میگیرم و میبرم در خونه‌شون تحویل پدر مادر بی‌مسئولیتش میدم که بهش یاد بدن این موقع شب مزاحم همسایه‌هاشون نشه. ببین خیلی جالبه، اینم از شب اول ما هنوز نیومدیم باید یه همچین بچه‌ای برای مزاحمت ایجاد کنه. پیتر، بچگی خودت فراموش کردی چقدر شر و شیطون بودی؟ کم خانواده از دستت آزار ندید. اگه تو یاد رفته من هنوز یادمه. دیگه شب شده بود و وقتش بود که خونه رو به سمت منزل خانم تامسون ترک کنیم. من چراغا رو خاموش کردم و با امیلی به سمت خونه روبرومون حرکت کردیم. چند لحظه بعد اینکه زنگ در رو زدم آقای تامسون رو دیدم که در رو باز کرد و به ما خوش اومدگویی کرد. سلام آقای اندرسون، خیلی خوشحالم که شما خواهرتون امشب به منزل ما تشریف آوردید. شما هم بعد امیلی باشید، درسته؟ بله آقای تامسون، منم از آشنایی با شما خوشبختم. لطفاً تشریف بیارید داخل. همسرم همین الان خدمت میرسم. متشکرم. امیلی اول شما. مرسی پیتر. اوه خدای من، چه سعادتی. خیلی خوشحالم دعوت ما رو پذیرفتید و امشب تشریف آوردید.
شما هم باید پیتر باشید، درسته؟ اسمتون رو وقتی دم در منزلتون بودم از زبون خواهرتون شنیدم. او خانم اندرسون، شما هم افتخار دادین تشریف آوردید. لطف دارید شما. متشکرم. خب آقای اندرسون، از خودتون بگیم. خوشحال میشم بیشتر ازتون بدونم. خواهش میکنم. خودتون در جریان هستی که من و خواهرم هم زندگی میکنیم و والدینمون در قید حیات نیستن. خدای من، امیدوارم روحشون در آرامش باشه. پیتر برنامه‌نویس کامپیوتر و من هم دارم شغلی که اخیراً دست داده بودم رو بویا دوباره به دست میارم و به زودی قراره سر کار برگردم. او چه عالی، چه خبری بهتر از این. میدونی که واقعا مخارج خانواده بالا رفته و به نظرم آقای اندرسون به تنهایی سختشون میشه تمام مخارج رو پوشش بدن. لطفا راحت باشین. منو پیتر صدا کنین. خب پیتر، چی میل داری برات بیارم؟ شروع آشناییم رو با یه نوشیدن گشت بگیریم. از نگاه امیلی معلوم بود خیلی تمایل نداشت در آشنایی اولام با اون خانواده با نوشیدنی الکلی ازمون پذیرایی بشه و خوب میتونستم اینو تو چشاش ببینم. اتفاقا تا شما با هم گپ مردونه میزنید، من و امیلی هم با هم به آشپزخونه قراره کلی صحبت کنیم. البته اگر امیلی موافق باشه. آره، فکر بدی نیست. یکم آقایون رو با هم تنها بذاریم. امیلی، من و همسرم سالهاست بدون فرزند با هم زندگی میکنیم. متاسفانه چندین بار تلاشمون رو کردیم که صاحب فرزند بشیم، ولی خب مشکل از من. بله، فروشنده همه چیز درباره محله و همینطور شرایط شما و همسرتون به پیتر گفته بود. همون لحظه گربه خونگی خانم تامسون دم خودش رو به نشانه خوشامدگویی به پای من زد و رفت و یه گوشه نشست. آره، داشتم میگفتم ببینید، اینکه شما تصمیم گرفتید بدون فرزند باشید در حال حاضر برای اکثریت مردم تبدیل به یک مسئله عادی شده. شاید قبلا یه عیب حساب می‌شده، اما الان دیگه اینطور نیست. اخیراً من خیلی میشنوم زوجا خودشون از روی اختیار تصمیم میگیرن که فرزندی نداشته باشن. راستی یک سوال داشتم از شما. من امشب یه پسر بچه تقریباً 13 ساله رو که به روی پنجره اتاق من ایستاده بود و خیره به من نگاه میکرد دیدم. درست قبل از اومدنم به منزل شما. موهای نسبتاً کوتاهی داشت و برای چند لحظه تو چشای من خیره شده بود. بعدش هم دوید فرار کرد و تو تاریکی محو شد. شما تا به حال با این مشخصات کسی رو تو این محله دیدید؟ دوست دارم بدونم ساکن کدوم یکی از این خونه‌های اطرافه. من تا به حال با این مشخصات تو این محله همچین بچه‌ای رو ندیدم. مطمئن هستید این مشخصاتش بوده؟ بله، همش توی چند ثانیه اتفاق افتاد. به سمت گربه خانم تامسون رفتم و کمی نوازشش کردم. خوش به حالتون. چه گربه زیبایی دارید. اسمش چیه؟ اسمش رو من چند سال پیش رابین گذاشتم. یک روز توی خیابون در حالی که مادرش کمی جلوتر زیر ماشین رفته بود و اون تک و تنها گوشه دیوار رها شده بود پیدا کردم که با صداش توجه منو به خودش جلب کرد و تبدیل به عزیزترین موجود خونگی ما شد. البته دست کمش نباید گرفت چون به موقعش همه چیز رو به هم میرسه و بازیگوشی میکنه. پیتر، یه سوالی دارم ازت. اصلا چی شد این خونه رو خریدید؟ شاید سوالم رو یکم نامفهوم پرسیدم. منظورم اینه که خب یکم قدیمی یا خونه‌ای بهتر از من تو این محله پیدا میشدن. چرا این؟ صادقانه بگم مسئله اصلی نداشتن پول کافی بود. همین الانش هم کم مغروض نیستیم. بعد فوت پدر و مادرمون مجبوریم با حداقل داراییمون اموراتمون رو بگذرونیم. گستاخی منو ببخش پیتر. خب میدونی علت این سال رو پرسم یه دلیلش اینه که قبل شما سالش که میدونین آقای میانسالی هر از خارج از کشور زندگی میکنه. یه باری که با هم صحبت میکردیم یه چیزایی از اون خونه میگفت که مثلا توهماتی داشته و چندین بار هم پیش مشاور میرفت و دیگه هرگز حاضر نشد خودش اونجا بشینه، اونجا رو کرایه میداده. منظورتون رو خوب متوجه نشدم. یعنی اون شخص صاحبخونه بود و خودش هم جای دیگه زندگی میکرد و فقط اونجا رو بقیه کرایه میداده، درسته؟ بله دقیقاً همینطوره. آخرین باری که دلیلش رو ازش پرسیدم به من جواب قانع کننده ای نداد و سعی کرد جوابش تفکر بره. چقدر عجیب. میتونم ازتون یه خواهشی کنم که این مورد فقط بین خودمون بمونه؟ میدونید منظورم چیه؟ امیل در کودکیش موارد مشابهی رو تجربه کرده و دچار یه سری توهمات بوده. ولی خب مدت‌های طولانی بوده که تقریبا ما این مورد رو در تجربه‌اش ندیده بودیم تا اینکه همین امشب به من گفت که توی آینه اتاق چیزی دیده بود و جیغ کشید. متأسفم. میتونم بدونم دقیقاً چی دیده؟ ولی برام جالبه که شما انقدر مشتاقید بدونید چه اتفاقی افتاده. قصد فضولی نداشتم. فقط حس کنجکاویم تحریک شده بود. نه مشکلی نیست. میگفت اونی که تو آینه دیده بوده صورت خودش نبود و یه زن دیگر دیده. خدای من، نه. آقای تامسون، چرا یه دفعه جا خوردید؟ نه چیز خاصی نیست. من رو ببخشید چند لحظه دیگه خدمتتون میرسم. باید یه سوال از همسرم بپرسم. الیزابت، یه لحظه لطفاً بیا پیشم. چی شده عزیزم؟ منو کار داری؟ آره یه لحظه بیا بالا، کارت دارم. رفتار آقای تامسون برام خیلی عجیب بود. انگار قبلا هم در این مورد چیزی شنیده بود. دستش رو روی سرش کشید و از پله‌ها بالا رفت و بعد چند دقیقه همسرش رو از طبقه بالا صدا زد که صحبتی باهاش داشته باشه. خانم تامسون هم به طبقه بالا رفت و من و امیلی هم با تعجب به هم نگاه کردیم. عزیزم لطفاً شما خاموش کنه، بیا پیشم، میخوام یه چیز نشونت بدم. فقط خواهشی که ازت دارم اینه که عکس کامل خاصی از خود نشون نده، اوکی؟ حالا از پنجره خونه بچه‌ها نگاه کنی بگو چی می‌بینی.
اوه خدای من، نه، اون برگشته. آخه چطور ممکنه؟ اون خونه چندین بار با آب مقدس پاکسازی شده بود. خدای بزرگ، خودت به این بچه ها رحم کن. این بچه ها چی میشن؟ اینا چه گناهی کردن؟ عزیزم نمیخواستم اینجوری آشفت ببینم. میبینی که چاره‌ای نداشتم، من همه چی رو با در میون میزنم. میبینی چجوری داری به ما خیره نگاه میکنه. قشنگ حس انتقام رو میتونم تو حالت نگاهش ببینم. هیچ نگران نباش. 4 گوشه خونه ما دعای مخصوص فردا شده و نمیتونه زیاد به ما نزدیک باشه. خدا بهشون رحم کنه. باید ازشون بخوام پدر رودریگز رو ملاقات کنه. شاید اون بتونه کمکشون کنه. بسپرش به خودم. میدونم چطور بهشون بگم که براشون قابل هضم باشه. فقط خواهشی که دارم اینه که لطفاً جوری امشب وانمود کنید که مهمونیمون خراب نشه. اوکی؟ اونا نباید فعلا چیزی در این مورد بدونن. تا فردا من با پدر رودریگز تماس بگیرم.